دوستای عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جایی که هستین جور و خوب و صحت سلامت باشین و من از شما بسیار زیاد تشکر میکنم که شما این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار قدیمی است که من متاسفانه نمیفهم که کمپوزیتور از آهنگ کی است که در تات بلاول جور شده. دوستای عزیز، همونطوری که همه ما میفهمیم ما هنوز هم مصروف تات بلاول هستیم و کوشش میکنیم که آهنگایی که بسیار زیاد عزیز و محبوب هستند به دل مردم تا اندازه که توان مثلا کوشش میکنیم ویدیوهای آموزشی از این آهنگا را تهیه بکنیم خدمت شما دوستای عزیز. امیدوار هستم که شما با بزرگواری خودتان کاستی های این ویدیو را ببخشین. دوستای عزیز، من اول تر از همه میخوایم از تمام شما دوستای بسیار نازنین تشکری کنم از این کانال به هر طریقی که امکانش دارین سپورت میکنین. مخصوصا شما کامنت های زیبا می نویسین. کامنت های زیبای شما بسیار زیاد سازنده هستند دوستای عزیز. من امیدوار هستم که لایک فراموشتان نشه و امیدوار هستم که شما امکانات زیر داشته باشین که ویدیوها رو شما شیر کنین با دیگه دوستایتان تا که کانال رشد بکنه و ما دائمی بتونم در خدمت شما دوستای بسیار عزیز قرار بگیرم. البته یک تشکری بسیار خاص دارم از دوستای عزیز ما که کانال همچنان مادی سپورت میکنن و ممبرشیپ خریدن. البته درس‌های آنلاین ما در هر روز یک شنبه از ساعت 4 تا 5 جریان داره که ما در اونجا به درس‌های بسیار شخصی و فردی دوستا میپردازیم، یعنی با هر کس با مو سطح و فهم خود از او کار میکنیم که بسیار زیاد مهم از دوستای عزیز. شما هم اگر میخواین که به این درس‌های آنلاین ما اشتراک بکنین، شما ممبرشیپ سطح 3 ما بخرین که با قیمت 25 رو در ماه هست. از این طریق میشه که کانال همچنان را سپورت میشه و دوامدار باقی میمونه و همچنان ما هر کدام میتونیم که رشد کنیم و درس‌های موسیقی در اینجا فرا بگیریم. دوستای عزیز، میریم یک جای و این آهنگ بسیار زیبا و مقبول کار میکنیم. همونطوری که گفتم آهنگ در نوت‌های تات بلاول است، یعنی ما اینو میخوایم از اف بخونیم که تات بلاول خودش یک نوع میجر اسکیل است. در تات بلاول تمام نوت ها شده است، هیچ نوت کومل و یا نوت تیور وجود نداره. ما اینو از اف میخونیم. وقتی که ما از اف میخونیم پس این میشه اف میجر اسکیل. خب اف میجر اسکیل ما چرا اینو از بالا میخونیم، نوت های بالا، به خاطر از اینکه ریتمی که در استفاده شده ای مست است، یعنی نوت هایی که برای ریتم مست خوانده میشه و مخصوصا برای رقص است اینا خوبتر است که نوت های بالا را استفاده کنیم. فریکونسی صدای بالا زیادتر تچ میکنه به ریتم مست و این زیادتر لذت بخش است و خوش به گوش میرسه. از این خاطر من از اف میخوانم. خب شما از هر اسکیلی که میخواین انتخاب دارین، مال اسکیلش یک دفعه اینجا نشان میتم و شما در هر اسکیلی که کار میکنین اما نوتای شده هستند دوستای عزیز. و در می آهنگ هیچ نوتی بیرون از اسکیل استفاده نشده. خب F major اسکیل چی رقم نوت داره یا اسکیلش چی رقم شکل داره؟ پسته او پسته فروش، پسته بفروش، لبیار نازک سایسته بشکن میده بفروش. او پسته فروش، پسته بفروش، لبیار نازک سایسته بشکن میده بفروش. خب آهنگ از اینمی سی میجر کورد شروع میشه ولی معکوس و یا انورژن، یعنی پا از اینجا میاد در یک اکتیف پایین تر میاد اینجا میاد. اینمی
F major chord است دوستای عزیز که اینمی پای ما از اینجا آمده. ما میتونیم اردوی پای بگیریم اینطور و یا اینطور. آهنگ از پا شروع میشه. او پسته فروش، پسته بفروش، لبی و نازک است آیسته بشکن، میده بفروش. آهنگ پس دوباره سرزمی F major chord استارت میشه. همراه یک انگشت. او پسته فروش، پسته بفروش، لبی و نازک است آهسته بشکن، میده بفروش. اینمی آستایش از دوستای عزیز. دمی چند روز ما آهنگای مست میخوایم کار کنیم که دمی سکیل جوش شده. یعنی در میجر سکیلی که ما تات بلاول از آهنگایی که میخوایم دی بخوانیم، یعنی اکثرا در ملودی هایش یک نوع ملودی استفاده شده و ما چون که همیشه میپالم که امو قدیمی ترین ملودی و امو ورژن قدیمی ترینش استفاده کنم و او را برای شما آموزش بدم که تصادفاً ما امو ویدیوهای قدیمی رو وقتی که میبینیم تصادفی که امی چند آهنگایی که مدمی آخر تهیه میکنم یک نوع ملودی دارن با تفاوت بسیار کم که شما میتونین هر ملودی رو که خودتون میخواین استفاده کنین، ولی ما چون امو ورژن اصلیشه که همونطور جور شده و میخوایم که به اون شکل ویدیو رو آماده کنم خدمت شما. خب ملودی از این آهنگ خب امروز یک انگشت ملودی از پا شروع میشه. از امی F major chord که روت کورد است از اینجا شروع میشه و از پا انتری آهنگ از اینمی F major chord که از روت کوردش شروع میشه. سفید استی مپوش کالای سیاه را، با جلوه میکشی ظالم تو ما را، میده بفروش. با جلوه میکشی خوندار میشی، جوان استم ببین روی خدا را، میده بفروش. خب امروز یک انگشت سفید استی مپوش کالای سیاه را، کورد از جی ماینر کورد اینجاست. با جلوه میکشی ظالم تو ما را، میده بفروش. با جلوه میکشی خوندار میشی، جوان استم ببین روی خدا را، میده بفروش. او پسته فروش، پسته بفروش، لبی و نازک است آیسته بشکن، میده بفروش. او پسته فروش، پسته بفروش. اینجا
دوستای عزیز اندولن است که ما استفاده کردیم، به خاطر که یک احساس دمی آهنگ دمی قسمت ما یک اکسترا یک افکت برش بدم، اندولن استفاده کردیم. میده بفروش لبی و نازک سایسته بشکن میده بفروش. دوستای عزیز تمام آهنگ اینمی بود. دوستای عزیز ریتم از این آهنگ 7-8 تایم سیگنیچر است، یعنی در هر بار یا میجر 7 ماتره وجود داره و هر ماتره از این طولش به اندازه 1/8 مثل یک نوت مکمل است که ما این چیزها را باز کسایی که در درس‌های آنلاین ما میاین، ما درس‌هایی را که میخونیم سری موضوعات کار میکنیم و که یک نوع از می 7-8 تایم سیگنیچر ریتم در افغانی به نام مغولی یاد میشه که میریم دوستای عزیز ایده ما در تال مغولی با تمپوی 20 در اپلیکیشن دوست ما که همیشه ایره معرفی کردیم تمرین میکنیم. پسته فروش پسته بفروش لبی و نازک سایسته بشکن میده بفروش. او پسته فروش پسته بفروش لبی و نازک سایسته بشکن میده بفروش. بیا که در بغل تنگت بگیرم بلای کاکلای چنگت بگیرم میده بفروش. بلای کاکلای چنگت چی باشه بیا که از لب